تو این ویدیو با همدیگه میخوایم آموزش این مدل کیف رو ببینیم که همینجور که پیداست یه کیفیه که 5 ضلعیه، شکل 5 ضلعی داره. حالت انگار نگاش کنی انگار یه الماسه که ما شکل کیفش کردیم و دسته خاصش رو آموزش ببینیم. و همچنین اینکه بچه نسخه‌ای که من بافتم یه نسخه مینیه، یه سایز کوچیکی داره و همه چی غیر کوچیک توش جا میشه، ولی خب بهتون میگم که چیکار کنین اگه میخواین سایزش بزرگتر و اینا بشه. و اینکه همین، امیدوارم که از این آموزش لذت ببرین و اینکه مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی بهم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف من تقریبا از 450-500 گرم مهره پلاستیکی سایز 10 استفاده کردم، تقریبا از 30 متر نخ ماهیگیری شماره 7 و یک عدد نخچین. برای شروع تقریبا 2 متر نخ جدا میکنین بچه‌ها. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل بچه‌ها 4می و یا همون آخری رو بیارین سر یک از نخاتون. به این شکل توی دستتون نگه دارین. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف واردش کنین، ببافین، همسر کنین و بعد بکشین. بچه‌ها اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. حالا از این به بعد وارد یک روتین میشیم و میخوایم تکرارش کنیم. 3 تا دونه مهره بردارین بچه‌ها. ببینین اینجا یکیشو بندازین داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ. به این شکل بچه‌ها سومی رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ به این شکل ببافین، به صورت مخالف واردش کنین، همسر و بعد بکشین. به این شکل دومین خونمون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. حالا همین روتین رو هی تکرار میکنیم. یعنی چی؟ یعنی 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیش رو میندازین داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ و با سومی مشترکاً میبافیم. به این شکل اینم از سومین خونه. حالا همین روتین بافت رو بچه‌ها ادامه بدین. من چند ثانیه دیگه میام که بهتون بگم که چقدر چه کار کنیم و چقدر ادامه بدین. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین من بافتم رو تا 9 تا خونه ادامه دادم. این ردیف اول منه. ردیف اول من میخوام 10 تا خونه داشته باشه. پس الان میخوام 10مین خونه و آخرین خونه از ردیف اولم رو ببافم. به این صورته که 3 تا دونه مهرم رو اینجا برمیدارم و هر 3 تا رو میندازم داخل یه دونه سره نخم، فرقی نداره کدوم، و میبافم. به این شکل آخریه یعنی همون سومیو میاریم سر نختون، توی دستتون نگه میدارین و با سر دیگه نخ میبافین و میکشین. محکم میکشیم به این شکل. این هم از ردیف اولمون. بچه‌ها شما اگه میخواین سایز کیفتون بزرگتر باشه، سایز کیف من مینیه همینجور که گفتم بهتون، شایدم نگفتم توی اینترو، سایز کیف من مینیه و گوشی موشی اینا توش جا نمیشه. کیف نقلی و کوچولوئه که همه چی غیر گوشی توش جا میشه. و اگه شما میخواین بزرگترش کنین، یعنی گوشی بر توش بزرگترش بکنین، نمیدونم چقدر، شاید مثلا 15-16 تا خونه، 16 تا خونه احتمالاً ببافین اوکیه واسه ردیف اول. ولی کلا اگه میخواین سایز رو تغییر بدین، روی همین ردیف اول تغییر بدین که در ادامه بتونین بدین با همین روند و کیفتون بزرگتر بشه، یا اگه میخواین کوچیک‌تر شاید. خب حالا از این به بعد میخوایم وارد یک ردیف بعدی بشیم. به این صورتی که ردیف بعدی رو، ردیف دوم رو به این صورت شروع میکنیم. 3 تا دونه مهره برمیدارین و هر 3 تا رو میندازین داخل این سر نختون. ببینید بچه الان یه سر نخ داریم به سمت باف، یه سر نخ به سمت بیرون باف. هر 3 تا رو بندازین داخل این بیرونیه و ببافین. به این شکل. سومی و بافت. به این صورت اولین خونه از ردیف دوممون تشکیل شد. از این به بعد وارد یک روتین میشیم. روتینمون هم به این شکله که بچه‌ها ببینید یه سر نخ داریم پایین به سمت بافت، یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت. این به سمت بافتیه رو، این نخ پایینیه رو از مهره کناریش رد کنیم در وهله اول.
به این شکل. حالا اینجا 2 تا دونه مهره برمیدارین و هر 2 تا رو بندازین داخل نخ بالا و ببافین. میکشم. به این شکل دومین خونه از ردیف دومم هم تشکیل شد. حالا همین روند بافت رو ادامه میدین. نخ پایین از مهره کناریش 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا میندازین و میبافین. همین روتین رو ادامه بدین، روتین همین خونه دوم رو تا برسیم به انتهای این ردیف تا بهتون بگم که چیکار کنیم. خیلی خوب بچه، من رسیدم به خونه دهم از ردیف دوم، خونه آخر. اینجا نخ پایینم رو از مهره کنارش رد میکنم در وهله اول. خب و بعد اینجا 2 تا دونه مهره میارم و میندازم داخل نخ پایینم و میبافم نخ پایین. البته بچه اینجا اگه نختون بلنده این کار رو کنین که اگه میتونین بافت رو ادامه بدین، اگه نمیتونین که اصلا فرق نداره. ببافین این خونه آخر رو اگه نختون کوتاهه هر جا، و بعد رد کنین و نخ جدید اضافه کنین و ادامه کار. فلسفه اضافه کردن نخ جدید رو هم که ویدیوش رو ببینین اگه نمیدونین چجوری بافت رو ادامه بدین با نخ جدید. و اینم از ردیف دوم بچه ها. حالا همین روتین رو باید تکرار کنین، ردیف روی ردیف ببافین. من میرم میبافم تعداد مورد نظرم و چند ثانیه دیگه میام بهتون بگم که شما هم اگه میخواین ببافین، اگه سایزتون مخالف منه یا همچنین اگه سایزتون مثل منه، چقدر ببافین و بچه‌ای که اینجوری متفاوته با چه فرمولی چه شکلی ادامه بدین. خیلی خوب بچه، من ببینیم بافتم رو ادامه دادم. اندازه 6 ردیف من بافتم. خب حالا میام به شما بگم که بچه اگه اندازه من بافتین که همین شکلی 6 ردیف ببافین، اگه که نه ببینید بچه ها یک کسر بهتون نشون میدم 16 به 10. این میشه اون کسر مرجعتون. یه مساوی بذارین رو بروش و حالا این صورتش میشه تعداد خونه ردیف اول. خب اون پایینیه که مجهول ماست قراره به دستش بیاریم میشه تعداد ردیف هامون. خب این کسر مرجعه. تعداد خونه‌های ردیف اول من چند بود؟ 10 تا دونه. خب حالا پس من اینو میخوام این مجهولم رو الان اینجا به دست بیارم. میشه چند؟ خب میشه الان بعد این رو در این ضرب کنین تقسیم بر این عدد کنین. 10 ضرب در 10 تقسیم بر 16 میشه 6 و خورده ای فکر میکنم که من همون 6 ردیف بافتم. با توجه به این فرمول تعداد ردیفاتون رو حساب کنین که ببینین چقدر باید ببافین و ببافین و بعد بیاین ادامه ویدیو رو ببینین. حالا واسه ادامه من تقریبا 2 متر دوباره نخ میارم و بچه‌ها بافتتون این شکلی جلوی خودتون قرار بدین. این همون ردیف اول منه. نخم رو میارم و بچه‌ها ببینین این خونه اول نه خونه دوم، این مهره ازش نختون رو رد کنین و حالا اینجا باید یک ردیف ببافین به این سمت به این سمت. یعنی پس اینجا 3 تا دونه مهره برمیدارم، هر 3 تا رو میندازم داخل این سر نخم که به سمت بیرون بافت هست و بافتم رو شروع میکنم، بافت این ردیفم رو. خیلی خوب، اینم از اولین خونه از این ردیف. حالا بچه با توجه به همون روتین ردیف‌های پایین برین همین شکلی ببافین. الان نخ پایین از مهره کناریش داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره، همین رو ادامه بدین. این ردیف رو تا انتها ببافین، بعد میام که بهتون بگم که چه شکلی ادامه بدین.
خیلی خب بچه ببینین من همین شکلی این ردیف رو بافتم. این خونه آخرش همینجور که میبینین خونه آخرم رو بافتم. حالا واسه شروع ردیف دوم ما الان این سمتیم. خب اون سمت هست که الان یه فضای خالی ایجاد شده. این نه، الان از این سمت که بخوام بافتم رو شروع کنم 3 تا دونه مهره همینجا 3 تا دونه مهره برمیدارم میندازم داخل اون سرنخم که به سمت بیرون بافت هست و بافتم رو شروع میکنم و ادامه میدم. همین رو ببافین این ردیف رو هم. من میگم که بهتون الان چند ثانیه تا کجا ادامه بدین ردیف رو. خیلی خب بچه من ردیف بعدی رو هم همینجور که میبینیم بافتم. الان اینجا من ردیف آخرم. بذارید من ببافمش. 2 تا دونه مهره رو بندازم داخل نخ پایینم و ببافم تا آماده ردیف بعدیشه و الان بهتون توضیح میدم. ببینید بچه ها الان همینجور که میبینین از این ور هی داره بافت ما تعدادش کم میشه. خونه هاش از این سمت از اون سمت ثابت، از این ور داره کم میشه. اگه دقت کرده باشین اول بافت ما به این شکل بود، یک مستطیلی که این جهتش 10 تا خونه داشت که همون تعداد خونه های ردیف اولتونه که واسه من 10 تا دونه بود و همین شکلی هر ردیفی که میبافین یک دونه از اون تعداد خونه ها کم میشه. الان ببینین این ردیف اگه ببینین یه دونه خونه کمتره، 9 تا دونه. این یکیه یه دونه دیگه کمتر میشه 8 تا خونه. الان ببینین یعنی بافتتون رو باید یه جوری ادامه بدین که بشه 8 تا خونه یا همون تطبیق بدین با اندازه خودتون. و حالا نکته بعدی، الان وقتی که بخواین بافتتون رو اگه نختون کوتاه نشده باشه مثل من از این سمت که داره کم میشه ردیف بعدی رو شروع کنین، باید نختون رو انتقال بدین. الان من 2 سرنخم داخل این مهره هست، باید هر دوتا رو انتقال بدم به این خونه کناریش این مهره. ببینید این یکی سرنخ رو از این مهره این مهره این مهره و این مهره به ترتیب از این 4 مهره رد میکنم و اون یکی سرنخ رو هم از این مهره این مهره این مهره این مهره از این 4 تا مهره رد میکنم تا 2 سرنخ منتقل بشه به این مهره. این سرنخ انتقال یافت همینجوری که میبینین. حالا اون یکی به این شکل بچه ها. اینم از هر 2 سرنخ که الان داخل این مهره هستن. الان شروع میکنین ردیف بعد رو 3 تا دونه مهره میندازین داخل این سرنخ که به سمت بیرون بافت هست و بافت رو ادامه میدین دوباره تا اون انتها. همین شکلی ادامه میدین. من چند ثانیه دیگه میام بهتون بگم که تا کجا این ردیف ها رو ادامه بدین. خیلی خب بچه ها من بافتم رو همینجور که میبینین ادامه دادم و الان اینجا ردیف آخر منه که همینجور که میبینین ردیف آخر من شامل 6 تا خونه هست. خب بچه ها حالا شما اگه سایزتون متفاوته تا چه کجا ادامه بدین؟ بچه ها همین شکلی باید ادامه بدین تا جایی که چجوری بهتون بگم. ببینید بچه ها اون همون حالت مستطیلیه رو در نظر بگیرین. شما ببینین این سمتش که 10 تا خونه بود اندازه ردیف اولتون، باید ببینین این طرف. خب این طرف این یکی ضلع مستطیلتون چند تا خونه است؟ 1 2 3 4 5 6. میبینین 6 تا خونه است. پس شما باید بافتتون رو تا جایی ادامه بدین که تعداد خونه هاش با تعداد خونه های این ضلع از مثلثتون برابر بشه. الان ببینین من این شکلیش کنم که اون حالت 5 ضلعی رو ببینین. این 2 تا ضلع، ببینین این 2 تا ضلع به اندازه همون عددی که الان بهتون گفتم و این 2 تا هم اندازه تعداد ردیف اولتون که 10 تا خونه واسه من بود. این 10 تا خونه داره، اینم 10 تا خونه و الان بافت من به این شکله. حالا واسه ادامه بچه‌ها من دوباره 2 متر نخ میارم. اینجا میخوام یه دورگیری کنم. ببینید
این حالت اینجوری جلوی خودتون قرار بدین. از این زل میبینین الان این یه زلشه، این یه زلشه، این یه زلشه، این یه زلشه، این یه زلشه. این زل بار در نظر نگیرین، اینو ول کنین. ما میخوایم دور این 4 تا زل مابقی دورگیری کنیم. الان نخم رو من میارم و از این زل، از همین ابتدا، از این خونه این مهره نخم رو رد میکنم و شروع میکنم به دورگیری. واسه شروع هم که الان باید یه ردیف ساده ببافید دیگه. 3 تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل این سر نختون و میبافین. خب این از خونه اول. حالا همون روتین همیشگی، نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. همین رو باید ادامه بدین. این دور این 4 تا زلی که بهتون نشون دادم و تا این انتها بگیرین. من میبافم این 2 تا گوشه میبینمتون. الان میبافم این گوشه و بعد این گوشه میبینمتون تا بهتون بگم که چیکار کنین. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین من تا این گوشه اومدم. بچه گوشه ها هم دقیقا همین شکله. من گفتم بهتون نشون بدم که دقیقا همینه، فقط شما باید جهت رو عوض کنین. الان نخ پایینتون از مهره کناریش که فقط در راستای قبلی نیست، راستاش اومده این سمت، یه راستای دیگه است ولی دقیقا همون شکلیه. نخ پایین رو ازش رد میکنین و با 2 تا دونه مهره بافت میزنین. تمام گفتم این گوشه هم بیاین، ولی شما خیلی دیگه باهوش‌تر از این حرفا این که احتیاج باشه من بیام. اینجا هم دقیقاً همون شکلیه. دوباره نخ پایین همین رو ادامه بدین تا همون جایی که بهتون گفتم. این زل رو می‌بینی دقیقاً در راستای همین نقطه شروعمون، اونجا میشه نقطه پایینمون. من میبافم کامل دورگیری رو انجام میدم و میام که بهتون بگم که در ادامه چیکار کنین. خیلی خب بچه‌ها، ببینین من دورگیری رو کامل کردم. این دور رو همین شکلی که می‌بینین بافتم. حالا بچه‌ها از اول ویدیو تا الان ما چیکار کردیم؟ این تیکه رو بافتیم. بریم یک تیکه دیگه دقیقاً همین شکل ببافین و بیاین. خیلی خب بچه‌ها، ببینین من هر 2 تا تیکه رو بافتم. الان 2 تا تیکه به این شکل داریم. الان باید این 2 تا رو به هم دیگه وصل کنیم. از همون قسمت‌های دورگیر هر تیکه شروع می‌کنیم. اینا رو اول روی هم دیگه قرار بدیم. ببینین این شکلی یک 5 زلی واحد بشه. و حالا بیاین از همون، ببینین این زل بود که دورگیری نشد و از این زل یا حالا از اون زل ما شروع کردیم. خب از همین دورگیری این سمت، این اولین خونه دورگیری هر سمت هر تیک هست که ما از همین جا شروع میکنیم. برای این کار تقریبا دوباره 2 متر نخ من میارم و بچه ها ببینید همین خونه اولی، حالا یکی از خونه ها رو یا از این سمت یا از این سمت انتخاب کنین. این مهرهشون، خب نختون رو ازش رد کنین. با من میخوایم ببافین، من از این مهره از این تیکه رد میکنم اول به این شکل. حالا بچه اینجا یه سرنختون به سمت همین دورگیریه، یه سرنختون به سمت خلافشه. یه دونه مهره بندازین داخل این نخ خلافه، نخ بالا. میبینید؟ حالا همین سر نخ رو بیان روی اون تیکه، دقیقا روی همون مهره‌ای که اون سمت شروع کردیم قدنش، از همین سمت به سمت خود دورگیری رد کنیم. دقیقا همین کاری که دارم انجام میدم و انجام بدیم. به این شکل بچه ها میبینین این اون مهره است که اضافه کردیم. اینم دو ردیف دورگیری مونه که 2 سمتشن. حالا اینجا چی کار باید بکنیم؟ اینجا تو این مرحله یه دونه مهره دیگه بردارین بندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین.
به این شکل بچه‌ها اولین خونه رابطه بین دوتا این دورگیرمون، این دوتا دورگیر تشکیل شد که اینجاست. حالا برای ادامه وارد یک روتین میشیم. به این شکل که اینجا بچه‌ها نخ سمت چپ و راست میبینین، این دوتا سر نخ رو باید از مهرهای کناریش رد کنیم. این نخ سمت راست رو از مهره کناریش، نخ سمت چپ رو هم از مهره کناریش. به این شکل. حالا اینجا توی این مرحله باید چیکار کنیم؟ اینجا باید یه دونه مهره برداریم و بندازیم داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدومو، با سر دیگه نخ ببافیم به این شکل، محکم بکشیم. به این صورت دومین خونه رابطمون هم تشکیل شد. حالا همین روتین رو ادامه بدین. نخ سمت چپ و راست رو از مهرهای کناریشون رد کنین و با یه دونه مهره ببافین. من همین روند رو ادامه میدم. بعد بچه کل اون دوتا دورگیری رو که دور کارتون بافتین با توجه به همین بافت و هم دیگه وصل کنین تا این دوتا تیکه به هم وصل شن. همین روند رو باید ادامه بدین تا اون سمت دقیقا هم دیگه وصل بشن. من میرم انجام میدم و در ادامه میبینم بهتون. خیلی خب بچه ها، همینجور که میبینین من دور تا دور رو به هم دیگه وصل کردم و الان اون ساختار کیف دور رو بافت من گرفته. حالا در ادامه میخوام اون دسته خفن کار رو وصل کنم که الان من میرم یک سمت رو وصل میکنم و بعد میام اون یکی سمت رو با هم دیگه وصل کنیم و یاد بگیریم.